غزال سادات یکی از چهره‌های شناخته شده افغان است که نام او بیشتر در حوزه موسیقی مطرح شده است. او بر اساس اطلاعاتی منتشر شده در منابع عمومی در شهر کابل افغانستان به دنیا آمده و خانواده‌اش ریشه هراتی دارند. درباره سال تولد او اطلاعات رسمی و تایید شده به طور عموم منتشر نشده. دوران کودکی و نوجوانی غزال سادات همزمان با سالهایی بود که بسیاری از خانواده‌های افغان با شرایط دشوار زندگی روبرو بودند. در همین دوره او همراه خانواده‌اش افغانستان را ترک کرد و تجربه زندگی در خارج از کشور را به دست آورد. این تغییر محیط نقش مهمی در شکلگیری مسیر تحصیلی و کاری او داشت. او تحصیلات خود را در خارج از افغانستان ادامه داد. در یکی از رشته‌های مرتبط با خدمات درمانی آموزش دید. در کنار تحصیل علاقه‌اش به موسیقی را نیز حفظ کرد و به تدریج فعالیت‌های هنری خود را آغاز نمود. موسیقی برای او بیشتر به عنوان یک مسیر هنری و شخصی مطرح بود که با انتشار آثارش مورد توجه بخشی از مخاطبان فارسی زبان قرار گرفت. فعالیت هنری غزال سادات عمدتاً در حوزه خوانندگی بوده است. آثار او بیشتر شامل ترانه‌های آرام و احساسی است که از طریق رسانه‌ها و شبکه‌های اجتماعی منتشر شده اند. او فعالیت‌های موسیقیایی خود را در خارج از افغانستان ادامه داد و از روش‌های جدید انتشار برای ارتباط با مخاطبان استفاده کرده است. در کنار فعالیت‌های هنری، غزال سادات وارد حوزه‌های کاری و اقتصادی نیز شده است. بر اساس گزارش‌های منتشر شده، او در بخش‌هایی از فعالیت‌های تجاری و خدماتی در خارج از افغانستان مشارکت داشته است. این نوع تنوع شغلی در میان افرادی که در خارج از کشور زندگی می‌کنند، امر رایج محسوب می‌شود و معمولاً با هدف ایجاد ثبات اقتصادی انجام می‌گیرد. مسیر کاری او نشان می‌دهد که برخی افراد تلاش می‌کنند همزمان چند حوزه مختلف را تجربه کنند، از یک سو فعالیت هنری و از سوی دیگر حضور در زمینه‌های کاری و تجاری. این ترکیب می‌تواند به کاهش وابستگی به یک منبع درآمد، افزایش و تجربه‌های حرفه‌ای کمک کند. در حال حاضر غزال سادات زندگی خود را در خارج از افغانستان ادامه می‌دهد و فعالیت‌های حرفه‌ایش را در چارچوب‌های هنری و کاری دنبال می‌کند. اطلاعات منتشر شده درباره زندگی او بیشتر به مسیر کلی فعالیت‌ها تمرکز دارد و جزئیات شخصی به صورت محدود در دسترس است. در مجموع مسیر زندگی غزال سادات نمونه از تجربه مهاجرت، تلاش فردی و تنوع شغلی است. مسیری که برخی از شهروندان افغان در خارج از کشور آن را طی کرده اند. بررسی این مسیر می تواند از جنبه شناخت، تجربه‌های کاری و هنری مورد توجه قرار گیرد، بدون آنکه جنبه قضاوت یا مقایسه داشته باشد.